خب امروز میخوایم یه نگاهی بندازیم به یه فناوری که میتونه حمل و نقل رو متحول کنه، اونم با تنها خروجی آب خالص. بریم که پیل‌های سوختی هیدروژنی رو با هم کالبد شکافی کنیم. فقط یه لحظه تصور کنید. ماشینی که در عرض چند دقیقه باکش پر میشه و همونطور که داره راه میره هوا رو هم تمیز میکنه. نه، این یه داستان علمی تخیلی نیست. امروز دقیقاً میخوایم بریم سراغ همون تکنولوژیه که این رویا رو به واقعیت تبدیل کرده. خب، نقشه راهمون برای دقایق آینده اینه. اول از خود ایده هیدروژن میگیم، بعد میریم توی دل موتور، رقص اتمی رو تماشا میکنیم، میبینیم چطوری ساخته میشه و آخر سرم یه جمع‌بندی نهایی داریم. بزن بریم. خب برای شروع بیاید از تئوری فاصله بگیریم و بریم سراغ یه مثال کاملاً واقعی از این تکنولوژی که همین الان داره تو جاده‌ها حرکت میکنه. این شما و این تویوتا میرای. ببینید این یه ماشین کانسپت یا نمایشی نیست، واقعاً میتونید برید و بخریدش. و نکته کلیدی دقیقاً همینجاست. زمان سوختگیری و مسافتی که طی میکنه تقریباً مثل یه ماشین بنزینی معمولیه. این یعنی یکی از بزرگترین مشکلات ماشین‌های برقی، یعنی زمان شارژ طولانی اینجا اصلاً وجود نداره. خب، حالا سوال اصلی اینه که این ماشین چطوری کار میکنه؟ بیاید یه نگاهی به زیر کاپوت بندازیم و ببینیم قلب تپندای این تکنولوژی چیه. همه چیز با این قطعه شروع میشه. این اسمش هست مجموعه پیل سوختی. میدونید مثل باتریای یه چراغ قوه میمونه. یه دونه باتری به تنهای کار زیادی ازش بر نمیاد، درسته؟ ولی وقتی چند تا رو پشت سر هم میذارید، ولتاژ کافی برای روشن کردن چراغ رو بهتون میده. پیل‌های سوختی هم دقیقاً همینطوری کار میکنن. و حالا اگه توی دل هر کدوم از این پیل‌ها رو نگاه کنیم، به یه قطعه اصلی میرسیم. این قطعه که بهش میگن MEA دقیقاً همون جاییه که جادوی اصلی اتفاق میفته. جایی که هیدروژن تبدیل به الکتریسیته میشه. این MAE یا مجموعه الکترود غشایی در واقع مثل یه ساندویچ خیلی پیشرفته است. 2 تا لایه کاتالیز داره که یه غشای پلیمری خیلی خاص رو بغل کردن. این واقعا قلب تپنده کل سیستمه. از یه طرف هیدروژن رو میگیره، از طرف دیگه اکسیژن هوا رو و توی همین ساندویچ برق تولید میکنه. خب، حالا بیایید زوم کنیم و بریم تو سطح مولکولی ببینیم دقیقاً چه اتفاقی میفته. اینجا یه جور رقص اتمی خیلی دقیق و هماهنگ در جریانه. کل داستان توی 4 مرحله خلاصه میشه. 1. هیدروژن وارد میشه و کاتالیزور اون رو به 2 قسمت تقسیم میکنه. پروتون و الکترون. 2. پروتون ها مستقیما از وسط قشر رد میشن. 3. الکترون ها اما نمیتونن از قشر رد بشن، پس مجبورن یه مسیر دیگر رو دور بزنن و از یه مدار خارجی عبور کنن. این حرکت الکترون ها دقیقاً همون جریان برقیه که ماشین رو راه میندازه. و 4. در نهایت اون طرف قشا پروتون ها و الکترون ها دوباره به هم میرسن و با اکسیژن هوا ترکیب میشن و چی تولید میکنن؟ آب خالص. 2 تا بازیگر اصلی کل این نمایش رو ممکن میکنن. یکی همون قشا نوفیونه که مثل یه گیت کنترل عمل میکنه و فقط به پروتون‌ها اجازه عبور میده. اون یکی هم کاتالیزور پلاتینه که مثل یه شتاب دهنده فوق‌العاده عمل میکنه و سرعت واکنش‌ها رو به شدت بالا میبره. واقعیت اینه که بدون این دوتا هیچ برقی در کار نبود. خب، این قطعه های تک که قلب پیل سوختیه همینطوری از نوک و جاباد نمیاد. ساختش یه فرایند خیلی دقیق و حساس آزمایشگاهیه. فرایند ساخت کاتالیزور یه چیزی تو مایه‌های دستور پخت یک کیک فوق پیشرفته است. اول میان پیشماده پلاتین و پودر کربن رو توی یه مایع پخش میکنن. بعد با میکروویو بهش حرارت میدن تا نانوذرات پلاتین شکل بگیرن. این کاتالیزور جدید رو فیلتر و خشک میکنن و آخر سر هم با چند تا ماده دیگه مخلوطش میکنن تا یه جور جوهر مخصوص به دست بیاد. حالا این جوهر کاتالیزور آماده است. قدم بعدی اینه که این جوهر رو با یه دقت باور نکردنی روی اون قشای پلیمری اسپری کنن. از تکنیک‌های خیلی پیشرفته‌ای مثل اسپری اولتراسونیک استفاده می‌کنن تا لایه‌های فوق‌العاده نازک و کاملاً یکدست ایجاد بشه. همین دقت و پیچیدگی توی ساخت یکی از دلایل اصلی گرون بودن این تکنولوژیه. خب
حالا که فهمیدیم این سیستم چطوری کار میکنه و چطوری ساخته میشه، بیایید یه قدم به عقب برگردیم و ببینیم تو دنیای واقعی چه حرفایی برای گفتن داره. مزایا و معایبش چیه؟ بیایید مقایسه سرراست بکنیم. یه ماشین پیلسوختی حدود 60% انرژی موجود توی هیدروژن رو تبدیل به حرکت میکنه. میدونید این عدد برای ماشین بنزینی چقدره؟ فقط حدود 20%. یعنی ما داریم در مورد یه تکنولوژی حرف میزنیم که 3 برابر کارآمدتره. تازه به جای کلی آلاینده سمی فقط آب از اگزوزش خارج میشه. و این مزیت فقط برای ماشینا نیست. اگه به چگالی انرژی نگاه کنیم، یعنی مقدار انرژی ذخیره شده در 1 کیلوگرم هیدروژن فشرده، خیلی از باتری‌های لیتیوم ایون جلوتره. این یعنی برای چیزهایی که وزن توشون خیلی مهمه، مثل پهپادها یا حتی هواپیماها، هیدروژن میتونه یه برگ برنده باشه. خب، پس بیایید یه ترازنامه از هیدروژن داشته باشیم. توی ستون مزایا چیزهای فوق‌العاده‌ای داریم. انرژی پاک، چگالی انرژی بالا و سوختگیری سریع. اما در ستون معایب هم موارد مهمی هست. قیمت بالای ماشین‌ها، استفاده از پلاتین گران قیمت و از همه مهمتر نبود زیرساخت کافی برای سوختگیری. و اگه بخوایم در مورد هزینه حرف بزنیم، قیمت یه تویوتا میرا حدود 80,000 یوروه. بخش بزرگی از این قیمت به خاطر همون فناوری پیچیده پیل سوختی و استفاده از پلاتینه. مشخصه که با این قیمت هنوز راه درازی تا فراگیر شدنش باقی مونده. اما با وجود این چالش‌ها، داستان هیدروژن فقط به ماشینای سواری محدود نمیشه. همین الان اتوبوس‌های برقی تو شهر ریگا، خطوط قطار جدید و پهپادهایی که میتونن 3 برابر بیشتر از مدل‌های باتریدار پرواز کنن، دارن از این تکنولوژی استفاده میکنن. خب، به آخرش رسیدیم. حکم نهایی چیه؟ تکنولوژی پیلسوختی هیدروژنی بدون شک فوق‌العاده امیدوار کننده است، ولی از طرف دیگه گرونه و به زیرساخت‌های جدید نیاز داره. این ما رو با یه سوال اساسی تنها میذاره. آیا اقتصاد هیدروژنی راه حل نهایی برای رسیدن به انرژی پاکه یا فقط یه مسیر انحرافی و پرهزینه در جاده برقی‌سازی کامل؟ سوال مهمیه و جوابی که بهش میدیم آینده حمل و نقل ما رو شکل میده.